سلام دوستان، امیدوارم که خوب باشید. امروز هم باهاتون هستم با یه داستان جذاب برای سطح مبتدی. بریم سراغ ویدیو دوستان. He looked at his watch. He looked at his watch. He looked at his watch. او به ساعتش نگاه کرد. It was time for the bus. It was time for the bus. وقت اتوبوس بود. یعنی وقت اومدن اتوبوس بود. Where was the bus? Where was the bus? اتوبوس کجا بود؟ He was at the bus stop. He was at the bus stop. He was at the bus stop. دوستان، از اونجایی که باس با اس تموم شده و کلمه بعدش با همون اس شروع شده، به خاطر همین موقع تلفظ انگار یه دونه اس خونده میشه. توجه کنید. Bus stop. He was at the bus stop. او در ایستگاه اتوبوس بود. He stood up. He stood up. He stood up. Stand up یعنی بلند شدن. Stood up که گذشتش میشه یعنی بلند شد. او ایستاد، بلند شد. He looked down the street. He looked down the street. He looked down the street. دوستان، همونطور که در مورد حرف اس گفتم، اینجا هم از اونجایی که looked به دی ختم شده و کلمه بعدش یعنی down با دی شروع شده، موقع تلفظ انگار یه دونه دی خونده میشه. نگاه کنید. Look down. He looked down the street. او به پایین خیابون نگاه کرد. No bus. No bus. اتوبوسی نبود. اتوبوسی در کار نبود. He looked up the street. He looked up the street. He looked up the street. او به بالای خیابون نگاه کرد. No bus. No bus. اتوبوسی نبود. اتوبوسی در کار نبود. Where in the world was the bus? Where in the world was the bus? Where in the world was the bus? دوستان، به تلفظ world توجه کنید. World. World. اتوبوس کجا مونده بود؟ دوستان، where in the world رو به همراه بقیه جمله معمولاً زمانی استفاده می کنیم که بخوایم ناخشنودی، ناامیدی، عصبانیت یا ناراحتی خودمون رو نسبت به چیزی بیان کنیم. برای مثال I don't know where in the world you got so much money. نمیدونم از کجا اینقدر پول به دست آوردی. داره چی رو نشون میده؟ ناباوریش رو، سورپرایز شدنش رو. منتها حالت ناباوری و سورپرایز شدن واضح تره. پس وقتی میگه where in the world was the bus، داره ناخشنودی، ناامیدی، عصبانیت یا ناراحتی خودش رو نسبت به نیومدن اتوبوس بیان میکنه. It was time for the bus to arrive. It was time for the bus. وقتش بود برای اتوبوس to arrive. تا برسه. یا وقت رسیدن اتوبوس بود. It was time for the bus to arrive. He sat down on the bench. He sat down on the bench. He sat down on the bench. Sit down یعنی نشستن. Sat down که گذشتش میشه یعنی نشست. He sat down on the bench. او روی نیمکت نشست. It was getting cold. It was getting cold. It was getting cold. هوا داشت سرد می شد. دوستان، یکی از کاربردهای it برای اشاره به هواست. پس وقتی میگه it was getting cold یعنی هوا داشت سرد می شد. The wind was blowing. The wind was blowing. The wind was blowing. باد داشت می وزید. He didn't have a jacket. He didn't have a jacket. او کاپشن نداشت. جکت هم به کاپشن میگن هم به کت. حالا چه کت رسمی، چه اسپورت، چه کت چرمی یا همون ژاکت چرمی. He was wearing shorts. He was wearing shorts. He was wearing shorts. shorts یعنی شلوارک، شلوار کوتاه. He was wearing flip-flops. He was wearing flip-flops. He was wearing flip-flops.
flip flops یعنی دمپایی انگشتی. His head was cold. His head was cold. سرش سردش بود. His arms were cold. His arms were cold. His arms were cold. دستاش سردش بود. دوستان arm از شانه تا دست رو شامل میشه که ما توی فارسی همون میگیم دست. توی فارسی ما بین قسمت‌های مختلف پا یا دست تفاوت قائل نمیشیم و همون دست یا پا میگیم. اما توی انگلیسی arm یعنی از شانه تا دست. His legs were cold. His legs were cold. پاهاش سردش بود. leg هم از مچ به بالا رو شامل میشه که همونطور که گفتم توی فارسی همون پا میگیم. His feet were cold. His feet were cold. foot یعنی یه دونه پا، feet یعنی پاها. یعنی از انگشتان پا تا مچ پا. His toes were cold. His toes were cold. His toes were cold. انگشتان پاش سردشون بود یا انگشتان پاهاش سردشون بود. toes یعنی انگشتان پا. His toes were turning blue. His toes were turning blue. انگشتان پاش داشتن آبی می شدن یعنی داشتن کبود می شدن. Where was the bus? Where was the bus? اتوبوس کجا بود؟ He stood up again. He stood up again. He stood up again. او دوباره ایستاد. He looked down the street. He looked down the street. او به پایین خیابون نگاه کرد. He saw the bus. It was coming. He saw the bus. It was coming. او اتوبوس رو دید. اون داشت می اومد. In a minute he would be on the warm bus. In a minute توی یه دقیقه‌ای یا یه دقیقه دیگه he would be on the warm bus. In a minute he would be on the warm bus. توی یه دقیقه او توی اتوبوس گرم خواهد بود. دوستان یه نکته مهم بگم اینجا. شاید بگید چرا نگفته این the bus و گفته on the bus. اگه توی اتوبوس نشسته باشید میشه in the bus و اگه سر پا ایستاده باشید میشه on the bus. به همین راحتی. این در مورد قطار و هواپیما و هلیکوپتر و اینا هم همینطوره. In a minute his nose would be warm. In a minute his nose would be warm. In a minute his nose would be warm. در یک دقیقه یا یه دقیقه دیگه بینی او گرم خواهد شد. His hands would be warm. His hands would be warm. دستانش گرم خواهد شد. His whole body would be warm. His whole body would be warm. کل بدنش گرم خواهد شد. How nice. The bus arrived. How nice. The bus arrived. چه خوب اتوبوس رسید. But it didn't stop. But it didn't stop. But it didn't stop. اما متوقف نشد. It kept going. It kept going. اون به حرکت ادامه داد. Keep یعنی ادامه دادن. Kept که گذشتش میشه یعنی ادامه داد. It was the wrong bus. It was the wrong bus. اون اتوبوس اشتباهی بود. یعنی اون اتوبوسی که مد نظرش بود نبود. He looked at his watch again. He looked at his watch again. He looked at his watch again. او دوباره به ساعتش نگاه کرد. Where was the bus? Where was the bus? اتوبوس کجا بود؟ خب دوستان ممنون که تا انتهای این داستان با من بودید. لطفاً تمرین و تکرار رو فراموش نکنید و تا یه ویدیو دیگه خداحافظ.